سلام، من رکسانا هستم و 25 سالمه. بعد از یه شکست عشقی تصمیم گرفتم مدتی در ویلای قدیمیمون که تو شمال بود زندگی کنم. چند ماه پیش با آرمان آشنا شدم و خیلی زود بهش دل بستم. فکر میکردم که همه چیز بین ما عالیه، اما کم کم متوجه شدم چیزی تغییر کرده. تماساش کمتر شد و صحبتاش سرد و بیروح شدن. یه روز ازش پرسیدم چی شده؟ گفت دیگه نمیخواد با من باشه. اون لحظه مثل یک ضربه به قلبم بود. فهمیدم که همه حرفاش دروغ بوده. اون شب خیلی گریه کردم، نه به خاطر خیانت، بلکه به خاطر اینکه فهمیدم کسی که فکر میکردم همه چیزمو باهاش میتونم شریک بشم اصلا اون آدمی نبود که به نظر میرسید. بعد از اون تصمیم گرفتم که از همه چیز دور بشم و خودمو پیدا کنم. واسه همین تصمیم گرفتم چند مدتی برم به ویلای شمالمون، جایی که شاید بتونم درد و شکست خودمو فراموش کنم. با اینکه ویلامون قدیمی بود، بازسازی شده بود و مدرنش کرده بودیم، کنار یک دریاچه زیبا و آروم قرار داشت. جایی که همیشه برایم یادآور کودکی بود. اما این بار حس دیگه‌ای داشتم. سکوت این ویلا این بار سنگین‌تر از همیشه به نظر می اومد. انگاری که یه چیزی یا یه شخصی در اونجا منتظرم بود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. ویلای ما با دیوارهای سنگی و پنجرهای بلندش همیشه حالت مرموزی داشت. شبها اینجا تاریک‌تر از هر جای دیگه‌ای بود. فقط صدای جیرجیرک و موج آرام دریاچه سکوتو میشکست. اما نمیدونستم این بار این خونه قرار چیزی رو به من نشون بده که زندگیمو برای همیشه تغییر بده. صبح زود بیدار شدم و رفتم لباسامو عوض کردم و یه صبحونه خوردم. وسایلمو جمع کردم و گذاشتم داخل صندوق ماشینم. ساعتای 7 بود که از تهران راه افتادم. مسیر طولانی بود، اما زیبایی‌های جاده چالوس و هوای تازه باعث میشد حس خوبی داشته باشم. وقتی به جنگل‌های ویلا نزدیک شدم، هوا مرطوب‌تر و تاریک‌تر میشد. سکوت عجیبی در میان درخت‌ها بود. حتی پرندگان هم صدا نداشتن. حس ناخوشایندی در دلم شکل گرفت. گویا چیزی در هوا بود که آرامش رو از من گرفت. همونجا واسطادم و ماشین رو پارک کردم و اومدم پایین. خیلی حالم بد بود. میخواستم تو جنگل با خودم تنها باشم. درختای بلند و در هم پیچیده، سایه هاشون خیلی بلند بود. همه چیزا این درختها تاریک کرده بودن. حتی نور طلوع خورشید در این قسمتی از جنگل نمیتونست راهی برای ورود پیدا کنه. کنار ماشینم ایستاده بودم. بسته سیگارم رو در آوردم و یه نخ از اون سیگارا برداشتم. دود سیگار آروم از میون انگشتام به هوا میرفت. هر بار که نفس عمیقی میکشیدم سرما تاریه هام نفوذ میکرد. باد در میان شاخه ها زوزه میکشید. صداهای عجیبی از دور به گوشم میرسید. انگار که جنگل زنده بود و نفس میکشید. خیلی تعجب کرده بودم، چون ما هر یک ماه یه بار به اینجا سر میزدیم، ولی اصلا اینجوری نبود. یهو به پشت سرم نگاهی انداختم. چیزی نبود، اما این سکوت عجیب بیشتر از هر صدایی وحشتناک بود. احساس کردم که کسی داره منو تماشا میکنه. قلبم تون میزد، اما خودمو آروم نشون میدادم. کام آخر سیگارمو گرفتم و انداختمش. سوار ماشینم شدم و راه افتادم به سمت ویلامون. دقیقاً 10 دقیقه تا ویلای ما راه بود. تو اون جنگل ویلاهای کمی وجود داره. صاحب اون ویلاها هم یا کلاً اینجا زندگی میکنن یا بعضیاشون هم آخر هفته ها میان به ویلاشون سر میزنن. به ویلا رسیدم. وقتی که در و باریمات باز کردم و ماشینم رو پارک کردم، حس عجیبی داشتم. انگاری توی یه دنیای دیگه قرار داشتم. سکوت عمیقی در فضا حاکم بود که هر لحظه بیشتر منو به خودش میکشید. بعد از چند ساعت احساس کردم که چیزی در خونه تغییر کرده. در اتاقها حضور یک نیروی مرموزی رو احساس میکردم. انگار که چیزی از گذشته در اونجا باقی مونده. شبها نمیتونستم به راحتی بخوابم. هر صدای جزئی مثل صدای جیرجیرک ها یا وزش باد در ذهنم ترس مینداخت. باعث میشد که به اطرافم نگاه کنم. ساعت 10 شب شده بود و گشنم شده بود. از صبح که اینجا بودم شروع کردم به شستن حیاط و تمیز کردن شیشه های خونه.
آخه یک چند مدتی میشد که به اینجا سر نزده بودیم. بعدشم رفتم داخل خونه رو تمیز کردم. از اتاقا شروع کردم تا پذیرایی و آشپزخونه. برای اینکه خونمون دوبلکس بود و اتاقای زیادی داشت خیلی طول کشید. صبح که اومدم وقت نکردم وسایلم از تو ماشین بیارم. رفتم سمت حیاط تا برم چمدونمو از توی صندوق ماشینم بردارم. هوا خیلی سرد بود. بدو تا اینکه برداشتم در صندوقو بستم و سریع اومدم داخل ویلا. بعد از اینکه درو بستم یهو یک صدایی اومد، عین خشخش برگ درختا. بهش توجهی نکردم و گفتم حتما باد بوده دیگه. چمدونمو بردم تو اتاق و لباسامو میخواستم عوض کنم که گفتم بذار اول برم یه دوش بگیرم. لباسامو در آوردم و رفتم داخل حموم. بدنمو شستم. حس عجیبی به من دست داد. هوای حموم گرم و مرطوب بود و بخار تمام فضا رو گرفته بود، اما یه سردی عجیبی درونم حس می‌کردم. انگاری چیزی در دل این گرما پنهان شده بود. لخت جلوی آینه ایستاده بودم و به چشمام نگاه می‌کردم که یهو تمام بدنم لرزید. حس می‌کردم یکی پشت سرم ایستاده بود. برگشتم اما هیچ چیزی نبود، فقط صدای آب می اومد که داشت وان حمومو پر میکرد. یه نفس عمیق کشیدم که شاید آروم شم. حوله رو برداشتم و موهامو خشک کردم و پیچیدمش دور موهام و حوله دیگه‌مو تنم کردم. اومدم داخل اتاق و لباسامو عوض کردم. رفتم سمت تخت تا بخوابم، چون از وقتی که اومدم همش داشتم خونه رو تمیز میکردم و بدنم خیلی خسته شده بود. رو تخت دراز کشیده بودم که حین خواب صدای پاهای سنگینی رو شنیدم. صدای نفسهای عمیق و سنگین که تو راهرو میپیچید. وقتی با ترس به اطرافم نگاه میکردم یه چیزی رو تو تاریکی دیدم. ابتدا فقط چشماش معلوم بود، چشمانی سیاه که در میان تاریکی میدرخشید همانند چاهی بی پایان. اما وقتی اون موجود از سایه بیرون اومد دیگه هیچ چیزی شبیه سایه نبود. خیلی ترسیده بودم. تپش قلبم همینجوری داشت میرفت بالا و بالاتر. یه موجود قد بلند با کت و شلوار مشکی که اصلا چهرش معلوم نبود، صورت نداشت اصلا، چشماش تو تاریکی میدرخشید انگاری که اون از جنس انسان نبود. حرکت کرد و صدای سنگین نفسهاش بلندتر و بلندتر میشد. هر قدمش مثل باد سردی بود که به سینه‌ام برخورد میکرد. با هر لحظه نزدیکتر شدنش سرمای بیشتری در وجودم نفوذ میکرد. صدایش آرام و تهدیدآمیز بود. میگفت تو برای مفاهی بود، هیچ راه فرار نیست. خواستم فریاد بزنم که اما صدایم در گلویم خفه شد. دستشو گذاشته بود جلوی دهنم. نمیتونستم نفس بکشم. انگاری میخواست بام کاری بکنه که من نمیخواستم. تنها چیزی که شنیدم این بود: به خانه خوش اومدی. چشمام سیاهی رفت و بیهوش شدم. وقتی که به هوش اومدم دیدم روی تخت کنارم یه مرد جوان خوابیده. هوا هنوز تاریک بود. به صورتش دقت کردم، دیدم این همون جنیه که دیشب داشت منو خفه میکرد. کاملا ویژگی های انسانی پیدا کرده بود. دستهایش، پاهایش، صورتش که ابتدا به نظر غیر طبیعی میرسید دیگه هیچ اثری از اون موجود غیر انسانی نبود. واقعا شبیه یه انسان شده بود. فکر میکردم که دیشب خواب دیدم. وقتی به بدنش دست زدم دیدم آره همونه. بدنش مثل یخ بود، انگاری که به یه تیکه یخ دست زده بودم. یادم اومد که دیشب هر چقدر به عقب رفتم تا از دستش فرار کنم، دستش که مثل یه تیکه یخ بود گذاشته بود روی صورتم. چشماشو باز کرد و گفت رکسانا، من تو را خواستم و حالا نوبت توست که با من باشی. وقتی که این حرفو زد به هم نزدیکتر شد و دست سردشو روی بدنم گذاشت. هر بار که پوست سرد او رو لمس می کردم بدنم پر از درد و احساس سردی می شد. می خواستم از دستش فرار کنم، اما یهو یه چیزی در درونم بیدار شد، یه نیروی مقاومت. فریاد زدم اما صدایم در هوا محو شد. تمام اتاق شروع به چرخیدن کرد. دیوارها به سمت من هجوم آوردن. تو همون لحظه ناگهان متوجه شدم که اون انقدر نزدیک من شده که الان کاملا تو بدن من حضور داره. این حضور عجیب و سرد هر لحظه بیشتر به من نفوذ میکرد، اما من با تمام توانم مقاومت میکردم. با هر تلاش برای رهایی حس میکردم که اون
بیشتر به هم نزدیک میشه. انگار نمیتونستم از اون فرار کنم. نفسشو در گوشم حس میکردم. نمیدونم که چی کار کرده بود با من. حرفاش دیگه برام مثل لالایی شده بود. تو برای من خواهی بود. دوستان، متاسفانه رکسانا وقتی داستانشو برام فرستاد 2 تا عکس هم برام ارسال کرد که واقعا نمیدونم چه بلایی سرش بود.